با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 124مین اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. هفته گذشته به دلیل فرارسیدن سالگرد انقلاب شکوهمند و نزدیک شدن به انتخابات هفتم اسفند یه مقدار بیشتر از هفته‌های معمول خبر داشت. بدین ترتیب که شخص اول مملکت و شخص دوم مملکت چندین سخنرانی داشتند. به همین جهت ابتدا از سخنان آقای بزرگ در مراسم نمادین 19 بهمن در بیت شروع می‌کنیم. این سخنرانی حول سه محور اصلی نیروی هوایی، انقلاب و انتخابات می‌چرخید. در همین بین برخی اخبار دیگر کشور و سخنان شخص دوم مملکت را هم در کنار سخنان آقای بزرگ می‌گذاریم تا بیشتر با عمق سخنان ایشان آشنا شویم و در پایان مصاحبه‌ای با یکی دیگر از فعالان سیاسی خواهیم داشت. روز یکشنبه هفته گذشته طبق روال هر سال یک مراسم نمادین به مناسبت 19 بهمن در بیت آقای بزرگ برگزار شد که طبق روال معمول آقای بزرگ در این مراسم یک ساعتی سخنرانی کردند. یعنی تقریبا تنها کاری که آقای بزرگ برای مدیریت کشور انجام میدن. به هر حال این سخنرانی حول سه محور اصلی میچرخید. محور اول نیروی هوایی، بعد انقلاب و در آخر هم انتخابات که ما هم به همان ترتیب آنها میپردازیم. اول نیروی هوایی. نیروی هوایی به حمدالله تفاوتش با نیروی هوایی اون روز و نیروی هوایی قبل از انقلاب از زمین تا آسمانه. اون که بله واقعا اگر یک جمله درست در تمام این سالها گفته باشین همین جمله است. نیروی هوایی اون زمان کجا و نیروی هوایی این زمان کجا؟ نیروی هوایی اون زمان پنجمین نیروی هوایی برتر جهان بود. نیروی هوایی این زمان بهترین هواپیماهاش همون هواپیماهای 40 سال پیشه. نگن که قبل از انقلاب هواپیماهای نو و ساخت کجا در اختیار نیروی هوایی بود، امروز اونجور هواپیماهایی رو نداریم. هواپیماهای ساخت کجا؟ منظور همون هواپیماهای ساخت آمریکاست که بهترین هواپیماهای جنگی جهان رو میسازه. اما کلا ایشون در برخورد با واقعیت همین پاسخ رو میدن. نگین فقر هست، نگین اقتصاد کشور ورشکسته است، نگین فساد اقتصادی داره از سر و کول نظام بالا میره، نگین یه سر تمام این فسادها به یه جاهایی وصله. انگار با نگفتن واقعیت تغییر میکنه. بله درسته. اون روز نیروی هوایی زرق و برق داشت اما پوک بود. امروز اون زرق و برق ممکنه نداشته باشه اونچنان، اما مستحکمه، استواره، از درون جوشیده. پوک بود. همون نیروی هوایی 8 سال از کشور دفاع کرد. اگر اون نیروی هوایی نبود الان ایران روی نقشه شکل دیگه‌ای بود و شما الان نبودید. بله پولها رو میگرفتن بی حساب و کتاب که حالا امروز مسئولین دولتی برخورد کردن به بی حساب و کتابی اون پولایی که اون روز میگرفتن. در مقابلش به هر قیمتی میخواستن ابزار در اختیار اینها میذاشتن. اگر اون روز بی حساب و کتاب بود امروز مسئولین دولتی شما نمیتونستن بفهمن چقدر پول بلوکه شده. شما اگر خیلی ادعای حساب و کتاب دارین و از حساب و کتاب دم میزنین بفرمایید این هواپیماهای روسیه دست دوم رو که به درد مانورام نمیخورن چند خریدین؟ البته بعد از انقلاب هم یه عده‌ای میخواستن F-14 ها رو برگردونن که نگذاشتیم به حول و قوه الهی. میخواستن برگردونن که همین ابزارم نباشه. F-14 همون هواپیماهای ساخت کجا؟ یعنی آمریکا هستن که از نظر ایشون زرق و برق بودن. در ضمن ایشون خودشون جزو همون عده‌ای بودن که میخواستن F-14 رو پس بدن ولی موفق نشدن. اما به کمک بقیه دوستاشون موفق شدن تا 80 تا F-14 دیگه، 140 تا F-16 و 2 تا ایواکس رو که حتی خدمش آموزششون رو دیده بودن رو تحویل نگیرن. اگر اون تجهیزات به نیروی هوایی ایران اضافه میشد نیروی هوایی ایران تبدیل میشد به دومین نیروی هوایی برتر جهان. بعدم حمله کردن به سفارت آمریکا تا پولهای اون هواپیماها به ایران برنگرده. عجب خدمتی کردیم به کمپانی اسلحه سازی و بانک‌های آمریکایی. از نیروی هوایی عبور می‌کنیم و میرسیم به بخش دوم سخنان آقای بزرگ، یعنی انقلاب. انقلاب زنده است. ما در نیمه راه انقلابیم. 37 سال گذشته تازه رسیدیم به نصفه راه. این 37 سال دیگه قراره بگذره. معمولا انقلاب‌ها با پیروزیشون به پایان میرسن دیگه. مثل همین انقلاب شکوهمند که در بهمن 57 پیروز شد. توجه دارید عزیزان من، انقلاب یک حادثه دفعی نیست. انقلاب یک دگرگونی است. این دگرگونی به تدریج انجام میگیرد. اینم از اون تعریف‌های من درآوردی‌ها.
دگرگونی ناگهانی در عالم سیاست رو بهش میگن انقلاب. به بیان دیگه انقلاب یعنی دگرگونی ناگهانی. دگرگونی تدریجی اسمش انقلاب نیست، اسمش اصلاحاته. و اگر در یک حکومتی اصلاحات با شکست مواجه بشه، وقوع انقلاب اجتناب ناپذیره. بله، حرکت انقلابی در اول لازمه، تشکیل نظام انقلابی لازمه، اما تا وقتی که این انقلاب بتواند پایه‌های خود را محکم کند، اهداف خود را تحقق ببخشد، تدریج وجود دارد، مرور زمان لازم دارد. یعنی بعد از 37 سال تدریج هنوز پایه‌های حکومتتون رو نتونستید محکم کنید؟ پس این همه میگین امنیت و اقتدار دروغه؟ عجب اعترافی کردین. اهدافی که بعد از 37 سال تحقق پیدا نکرده یا خودش ایراد داره یا مجریانش، و با این وضع تا 37 سال دیگه هم تحقق پیدا نمیکنه. حالا چی بودن اون اهداف؟ اون هدفها بایستی باقی بمانند. هدف عدالت اجتماعی، هدف تحقق زندگی اسلامی به معنای واقعی که عزت دنیا و آخرت در زندگی اسلامی است. خب بعد از 37 سال بعد حداقل به نصف این اهداف رسیده باشیم دیگه. یعنی همین دو تا هدف رو اصلا میگیریم: تحقق زندگی اسلامی به معنای واقعی و عدالت اجتماعی. برای همین رجوع میکنیم به اخبار همین چند ماه گذشته تا ببینیم چقدر به این اهداف نزدیک شدیم. معضلی به نام حاشیه نشینی که بلای جون ساکنین شده. نمود بارز این امر هم سکونت 53% جمعیت شهر سنندج از 20% مساحت شهر هست. هیچ کسی جوابگو نیست. خیلی سخت بود. یه دفعه خودم افتادم اینجا. بیش از نصف جمعیت یه شهر در 20% مساحت شهر زندگی میکنن. این مشکل حاشیه نشینی مخصوص تمام شهرهای بزرگ و نیمه بزرگ ایرانه. بررسی‌های انجام شده نشان می‌دهد که در حال حاضر جمعیت 30% ساکنان مشهد در نقاط مختلف حاشیه این شهر با مساحت حدود 3894 هکتار شامل 68 محله زندگی می‌کنند. سطح پایین بهداشت، پایین بودن اطلاعات و سطح بهداشت خانوارها، شیوع برخی بیماری‌های واگیردار، فروش مواد مخدر و دفع غیر بهداشتی فاضلاب از مهمترین معضلات این مناطق به شمار می‌رود. شهر مقدس مشهد که سالانه درآمدی نجومی از مکان مقدسش کسب میکنه که این درآمد توسط یک نهادی جمع میشه. اسم این نهاد از آستان قدس رضوی که هیچ حساب و کتابی به جای پس نمیده و مالیات هم نمیده. این نهاد مستقیما زیر نظر خود ایشون و رفیق شفیقشون حاکم خراسان آقای عباس واعظ طبسی اداره میشه. این درآمد سالانه چند میلیارد دلار برآورد شده که معلوم نیست اصلا باش چیکار میکنن. امکانات نیستش اینجا، از لحاظ آلودگی فوق العاده آلودگی بالایی داره، مشکلات پوستی میاره و اینا مشکلاتیه که واقعا این منطقه درد میکشن. مثلا قرار بوده اون وقفیات و اون پولهایی که تو اون زری ریخته میشه خرج همین مردم بی‌بضاعت بشه. یعنی حداقل این شهر نباید این مشکل رو داشته باشه. اینجا یک جایی است اطراف تهران که عمر خانه‌هایشان به بادی بند است و بویی که هر روز از زباله متعفن استشمام می‌کنند. دوستای درس بخون. اینها دوست دارند مدرسه بروند اما سرنوشتشان چیز دیگری است. اینجا دو قدمی تهران، یعنی دو قدمی محل سکونت خود آقای بزرگ. آرزو دارم دیگه پارپورشی نکنم، چیز مدرسه برم. چندسالته؟ مدرسه میری؟ از کوچیکی انقدر بودم دستگیرش کردم. چند سالگی بودی؟ 5 سال 4 سال. چقدر در میاری؟ هر چقدر خدا بخواد. اما برای اینکه کودک کار رو بهتر درک کنید توی خیابون باهاشون حرف بزنید. حتما بهتون میگن خونه دارن و خونواده، میگن که چرخ زندگیشون بد میلنگه. کودکانی که در راه میمانند، سالی 1000 کودک زیر 3 سال سر راه گذاشته میشن. درد هفته، 2 کودک کارتون خوابی که در پیاده رو خواب سور و ستاره میدیدند، رویاهایشان اما زیر چرخهای نیسان نرویید. کاش بعد این درد کاری شود کارستان برای کودکانی که همه دنیایشان کارتون است، نه کارتون. که عزت دنیا و آخرت در زندگی اسلامی است. این بخشی از کارنامه 37 ساله مدیریت نظام مقدس در تحقق هدف زندگی اسلامی است.
اتفاقا وزیر آموزش پرورش هم همین روز که آقای بزرگ داشتن این حرفا رو میزدن یه حرفایی زدن که به عدالت اجتماعی مربوط میشد. فانی درباره پرداخت سرانه مدارس هم که در بودجه امسال به شیر گاز گره خورده بود اینطور آمار داد. از محل فروش گاز 200 میلیارد تومان در سال 94 برای سرانه مدارس اختصاص پیدا کرده در قانون بودجه که تا کنون بودن 60 میلیارد تومان در اختیار آموزش پرورش قرار گرفته. ما امیدواریم که تا آخر امسال بتوانیم الباقیش رو بگیریم و به مدرسه ها تخصیص بدیم. برای سال آینده دیگه وصل نشده به بودجه فروش گاز 150 میلیارد تومان در اعتبارات سال 95 پیش بینی شد. یعنی امسال 50 میلیارد تومان هم از پارسال بودجه کمتر شده. پارسال هم که بودجه 200 میلیارد تومان بوده تا الان، یعنی یه ماه مونده به آخر سال 60 میلیاردش همش پرداخت شده و 140 میلیارد تومانش پرداخت نشده. این بودجه ترمیم و ساخت مدارس جدید برای کل کشوره. باور نکردنیه؟ ولی باور کنید آمار همینه. به هر حال این بودجه سبب رقم خوردن تصاویر اینجوری میشه. یک مدرسه کانکس اواز روستای سید جاسم بخش مرکزی. من چی گرفتم برای مجله خبری ها تو تلگرام میخوام ارسالش کنم. روستای سید جاسم در استان خوزستانه، همونجایی که بیشتر نفت صادراتی ایران از دلش در میاد. نفکر کنید فقط این یه روستا ازش اینجوری ها. عکس ها و فیلم های فراوانی هست که نشون میده این داستان سراسر کشوره، از شمال تا جنوب، از شرق تا غرب تا مرکز وضع همینه. مدارس و شهرها هم خیلی اوضاع بهتری ندارن. البته منظورم مدارس دولتیه که امکان تحصیل رایگان رو فراهم میکنه. این در حالیه که در همین کشور مسئولان و تصمیم گیران کشور در امور دیگری بسیار دست و دلباز هستن. مثلا همین سال گذشته 1 میلیارد دلار یعنی بیش از 3000 میلیارد تومان به بشار اسد کمک شده. یعنی بیش از 50 برابر پولی که امسال تا الان بابت ساخت و ترمیم مدارس کل کشور به سازمان آموزش پرورش ایران پرداخت شده. هدف تشکیل یک جامعه اسلامی که در اون جامعه هم علم هست، هم عدل هست، هم اخلاق هست، هم عزت هست، هم پیشرفت هست. این هدف این هاست. ما به این هدف ها هنوز نرسیدیم، در نیمه راه این هدف ها هستیم. اتفاقا من فکر می‌کنم شما دیگه رسیدیم به پایان راه. یعنی بعد از 37 سال در این راه کشور رو رسوندیم به اینجا. حالا یا خودتون راهو عوض میکنین یا بالاخره این راه عوض میشه. جبهه دشمن اتفاقا روی همین نقطه تکیه دارد. روی کدوم نقطه؟ اینی که میبینید توی خبرهای خارجی که فلان سیاستمدار آمریکایی یا فلان گفته است که ما نمیخوایم نظام جمهوری اسلامی رو تغییر رژیم نمیخوایم بدیم، تغییر رفتار میخوایم بدیم. میگن دیگه خب دستشون در نکنه، مگه اینکه اونا این رفتار رو برای ما تغییر بدن. نتایج این رفتار رو هم در زندگی مردم دیدیم دیگه. خب حالا این تغییر رفتار یعنی چی؟ تغییر رفتار یعنی همین. یعنی تو حالا رفتار نظام جمهوری اسلامی رفتار انقلاب بود، رفتار انقلابی بود، در خدمت انقلاب بود، میخوایم اینو تغییر بدیم. خب یعنی چی؟ چه شکلی میخوان این رفتار رو تغییر بدن؟ از اسم جمهوری اسلامی خیلی باکی ندارن، حتی از اینکه یک عمامه به سری در رأس جمهوری اسلامی باشه. از اینم اگر چنانچه جمهوری اسلامی محتوای خود را از دست بدهد، اسلامی بودن را، انقلابی بودن را از دست بدهد، اینا باش کنار میان. پس هر عمامه به سر دیگه جای شما بشینه محتوای جمهوری اسلامی از دست میره. به عبارت دیگه خود شخص شما محتوای جمهوری اسلامی هستید. برای همین اونا میخوان یه عمامه به سر دیگه ای رو جای شما بشونن، همچین نرم. جنگ نرم برای این است که هدف جنگ نرم این است که مؤلفه های قدرت را از یک کشوری بگیره، سلب کنه. یا شاید هم
قدرت رو از یه مؤلفه هایی بگیره. به هر حال آقای بزرگ این روزها خیلی نگران این موضوع هستند. برای همینم 5 روز قبل از همین سخنرانی در دیدار با دبیرخانه شورای امنیت ملی به شکل دیگه‌ای به این موضوع اشاره کردند. نگاه کنید این مسائل تکرار شونده در فرمایشات امام رو پیدا کنید. مبانی انقلاب ایناست: مسئله مردم، مسئله استقلال کشور، مسئله تدین، مسئله پایبندی به مبانی اسلامی، مسئله مبارزه با استکبار و مبارزه با زورگویی، مسئله فلسطین. این مسائلی که زیاد تکرار شده. مسئله معیشت مردم، مسئله مستضعفین، رفع فقر. این حرفای اینجوری، مسائل اینجوری، اینا ستونهای انقلابه، اینا اون خطوط اصلی ترسیم کننده انقلابه. هندسه انقلاب رو با ترکیب این خطوط میتونید شما به دست بیارید. انقلاب در یک خطوطی مثل فلسطین خب پیشرفتش خوب بوده، ولی در یک خطوطی مثل رفع فقر و اینا پسرفتم داشته. با ترکیب این خطوط به شکل کج و کله‌ای میرسیم که هیچ اسمی نمیشه روش گذاشت. حالا اگر کسی آمد فرض کنید برخلاف یکی از این خطوط حرف زد، خب این هندسه رو یا نمیفهمه یا تعمدن عوض میکنه. من خیلی اهمیت میدم به این که در دبیرخانه تفکر انقلابی حاکم باشه، اون تفکر صحیح و قوی و خالص و حزب اللهی انقلابی. آهان، اگه یه کسی اومد یه حرفی زد که شما باش حال نکردین، حزب اللهی نیست و هندسه رو نمیفهمه. حالا شما که تنها کسی هستی که میفهمی، بفرمایید که چجوری باید بشه سیاست‌های ما. همه سیاست‌های ما، همه رفتارهای ما باید با توجه به وجود یک جبهه دشمن وسیع باشه. جبهه دشمن وسیع یعنی چی دقیقاً؟ خب بله، او لبخند میزنه، شما هم لبخند میزنی، اما مواظب باش پشت این لبخند چیه. دشمنی ها رو نباید فراموش کرد، دشمن ها رو نبایستی از یاد برد. یک جبهه دشمن در مقابل ما وجود داره. آها، منظور شما این لبخند هست. شما نگرانی اونا برن با دشمن دوست شن، اون موقع جبهه دشمن وسیع شه. نگاه برخی نسبت به دنیا نگاه افراطی است. بله، آدم نباید به همه اعتماد کنه، نباید به غریبه اعتماد کنه، نباید با اون طرف میز که باش صحبت میکنه اعتماد 100% بکنه. اما هر چیزی یک اعتدالی داره. بگی 100% با خارجی نمیشه حرف زد، اصلا هیچ مشکلی پای میز مذاکره نمیشه حل کرد. پس چیکار کنیم؟ فقط جنگ؟ آره دیگه، راه فقط همینه. امام هم همینه میگفت، جنگ تا پیروزی و راه قدس از کربلا میگذره و اینا. مگر اینکه راهتون رو عوض کنید. این بخش از سخنرانی رئیس جمهور منتخب یک روز قبل از همین سخنرانی آقای بزرگ بود که از صدا و سیمای ملی یا به قول خود آقای روحانی میلی پخش نشد، به جاش در وبسایت ریاست جمهوری منتشر شد تا ما براتون از رسانه‌های دشمن پخش کنیم. آقای بزرگ در پاسخ این گفته آقای روحانی گفت غفلت از دشمن افتخار ندارد. و آقای روحانی گفتند یک مشکل ما افراط و افراطیون هستند. و آقای بزرگ در پاسخ گفت بدانیم دشمن هست. و آقای روحانی گفتند بعضیا فقط راه افراط بلدن. و آقای بزرگ گفت هم دشمن رو باید شناخت. و آقای روحانی گفتند اندیشه افراطی دارند. و آقای بزرگ گفت هم دشمنی های او رو باید شناخت. و آقای روحانی گفتند فکر افراطی دارند. آقای بزرگ در پاسخ گفت دشمن وقیح و بی‌حیایی است. ای بابا شما چرا میگی دشمن؟ بعضیا اعتراض میکنن آقا شما چرا هی میگی دشمن؟ خب نگیم یادمون میره که دشمن داریم. اون وقت دشمن در غفلت ما میاد هر کار دلش خواست میکنه. پس تا الان هر اتفاقی تو کشور افتاده مثل فقر و بیکاری و نابودی صنایع داخلی و فساد اقتصادی و حکومتی و اینا کار خودتون بوده. عمرن اگه دشمن میتونسته کاری بکنه با این همه یادآوری که شما کردین تا الان. اما هر دو نفر در یک زمینه اتفاق نظر داشتن. ما در هر شرایطی باید 7 اسفند پای صندوق انتخابات برویم. انتخابات تزریق خون تازه است در کالبد نظام جمهوری اسلامی. بله، انتخابات
همونطور که اول برنامه هم اشاره شد، این هفته با یک فعال سیاسی دیگر مصاحبه انجام شده که نظر شما رو به اون جلب میکنم. آقای تبرزدی در سال 1373 با انتشار هفته‌نامه پیام دانشجو و افشای اختلاس، دزدی، رانتخواری و تبعیض عملاً با حکومت درگیر شد و این درگیری‌ها هر روز عمیق‌تر و گسترده‌تر شدند. آقای تبرزدی انتشار روزنامه‌ها و هفته‌نامه‌های دیگری چون هویت خویش، گزارش روز و ندای دانشجویان را هم در کارنامه دارند که همگی توسط قاضی سعید مرتضوی و دستگاه امنیتی توقیف شدند. همچنین ایشان در تشکیل اتحادیه دانشجویان و دانش آموختگان نقش فعال داشتند که آن هم توسط دادگاه انقلاب و با رأی قاضی حداد منحل اعلام شد. 16 سال زندان، محرومیت‌ها و محدودیت‌های اقتصادی، فشار سنگین روانی و اقتصادی بر خانواده از جمله هزینه‌هایی بوده که ایشان بابت تداوم در مبارزات خویش در 21 سال گذشته پرداخت کردند. اولین سوال از آقای تبرزدی این بود که بینندگان از اپوزیت راهکار خواستند، در صورتی که اپوزیت تنها یک برنامه برای اطلاع رسانی است. حالا شما به عنوان یک فعال سیاسی راهکار ارائه بدید. من قبل از اینکه راهکار رو بگم، این فرمایش شما منو یاد یه خاطره انداخت. بد نیست بگم. ما سال 73 21 سال پیش که پیام دانشجو رو میدادیم، چون کاملا نشریه انتقادی بود، تمام فشاری که روی ما بود این بود که چرا شما فقط نقد میکنید، راه حل نمیدید. ما گفتیم که بابا نشریه اصلا کارش به قول شما اطلاع رسانی و نقده. اونجا که دفتر برنامه و بودجه و سازماندهی نیستش که بیام بگیم آقا اینم راه حل. اینو من یادم افتاد گفتم بگم. اما در مورد راه حل، بله ما راه حل داریم. ما همین الان انتخابات آزاد و دموکراتیک به جای انتصابات رو پیشنهاد دادیم. اولین قدم برای مشارکت در راهکار شما چیه؟ اول ما به بیننده ها توصیه میکنیم که این حق خودمون رو به رسمیت بشناسیم، بدونیم رأی مال ماست و رأی ما بایستی که به کسی داده شود که دوست داریم، علاقه داریم، قبول داریم. اینو اول بپذیریم که الان این حق رو از ما گرفتن. یعنی حکومت با نظارت استثبابی، با اعمال قانون غیر دموکراتیک این حق رو از ما سلب کرده. ما هم مثل اینکه مثلا شما حق مسکن رو ازتون بگیرن، حق نون خوردن رو ازتون بگیرن، حق آب خوردن رو ازتون بگیرن، حق رأی، حق تعیین سرنوشته. پس این حق رو الان از ما گرفتن و ما باید روی این بایستیم. این اولین مسئله است. نکته بعدی این هستش که اعلام کنیم. هر کسی، مثلا دیروز من دیداری داشتم با جمعی از دوستان، از جمله تو اون جلسه دوستان آقای دکتر ملکی و آقای دکتر نوریزاد هم بودن، دوستان دیگه هم بودن، آقای جباری بودن، چند تا دیگه هم بودن. من اونجا گفتم دوستان کی به من رأی میده؟ من کاندیدا هستم. همشون گفتم ما رأی میدیم و بعدم رأیشون اعلام شد. اولین گام اینه که هر کسی این حرف رو قبول داره بگه من رأیم مثلا به فلانی است، کاندیدای همبستگی یا غیر همبستگی، اونایی که کاندیدا شدن. این اولین اعلام رأی هست. و دوم این که خب از طریق همین صندوق آزادی که الان گذاشته شده که دوستان دارن تلاش میکنن به عنوان یک انتخابات موازی، میتونن رأیشون رو در اونجا بذارن که آدرسش هم از www.rayazad.com. اینم آدرسش. چرا این راه رو انتخاب کردید؟ ببینید ما اصلا اینو میگیم صندوق هایی که در اشغال حکومت هست، یعنی بیش از میلیاردها از جیب من و شما حکومت برمیداره تا این انتصابات رو برگزار کنه. ما میگیم تلاش کنیم همین صندوق های رای رو هم اشغال کنیم. ما یعنی اونایی که به هر دلیل میرن، من دعوت میکنم مردم برن پای این صندوق های حکومت، به هیچ وجه این رو خوب دوستان توجه کنن. اما در هر صورت یه تعداد زیادی، میتونم بگم میلیون ها آدم شرکت میکنن برای اینکه یا به خاطر دیپلم بگیرن، نمیدونم کنکور میخوان شرکت کنن، وزارت آموزش پرورشی هستن، نمیدونم همه اینا که میخوان شناسنامه‌شون مهر بخوره. خب اینا که مجبورن برن شرکت کنن به هر دلیل، رأیشون رو نبرن بدن به حکومتیا، رأی بدن به همین کاندیداهایی که در واقع حکومت قبول نداره. اینم یه راهشه. البته خواهید گفت که رأیشون خونده نمیشه. ما میگیم باید خونده بشه، باید بخواهیم. یه روزی اگر تصمیم بگیریم که بخواهیم و همه یا اکثریت این رو بخواهن، حکومت رو وادار میکنیم که انتخابات آزاد و دموکراتیک برگزار بشه و همین صندوق‌هایی که مال مردم هست و اشغال کردن، این صندوق‌ها آزاد بشه دست حکومت. آقای تبرزدی، چه تضمینی در موفقیت شما در این راه هست؟ به یک شرط.
اینکه همه بخوان، اکثریت بخواد. الان مشکل ما اینه که ما مخالفین متحد نیستیم، منسجم نیستیم، 1000 گروه هستیم. الان این کاری که همبستگی و گروه‌های همسو دارن انجام میدن، این فقط یک صداست، یک جمعیت، یک مجموعه است. البته تعداد زیاد خوشبختانه، اما کافی نیست. من خیلی صریح میگم، اگر روزی همه ما تصمیم گرفتیم یک صدا بشویم و در برابر انتصابات حکومتی، انتصابات حکومتی همه تصمیم بگیریم انتخابات داشته باشیم، مطمئنا میتونیم به رژیم تحمیل کنیم. اگر فرض کنیم شما با موفقیت مورد نظرتون روبرو بشین در این روش، قدم بعدی چیه؟ اگر ما بتوانیم متحد همین رأی مخالف رو، وزنش رو سنگین کنیم. حال سنگین کردن وزن بخشش میاد در صندوق آزاد دموکراتیک آدرس داده شد، بخشی از اون توسط کمپین ها به وجود میاد، مثل همین کمپین نه به نظارت استثبابی. بخش های دیگری به اسم جنبش های اجتماعی که اعتراضی به وجود میاد که نظرات اعتراضیشون یه جوری اعلام میکنن. اگر ما بتوانیم در یک چارچوب این گونه ای اون وزن مخالفین رو سنگین بکنیم، تازه گام اول هست. گام بعدی، یعنی وقتی ما متوجه شدیم که دارای وزن مورد توجهی هستیم، به سازمان‌های بین‌المللی مراجعه میکنیم، به اونها شکایت میبریم، میگیم که مردم ایران میخواهن انتخابات آزاد و دموکراتیک باشه، این هم نمونه ها، مثلا در اینجا اینقدر رای دادن، در اونجا اینقدر کمپین داشتن، در اونجا این همه مخالفت داشتن و الان سازمان ملل موظف هستش که بیاد مطابق قانون بین الملل از این رژیم بخواهد که چرا به خواست مردم تن نمیدهی و پس از اون ما میتوانیم همین اعتراضات مدنی و اجتماعی خودمون رو گسترش بدیم و مطالبات بعدی رو مطرح کنیم. برای اینکه اولا الان ما مزدبگیرها رو داریم که در بدترین شرایط زندگی میکنن، بایستی که بتونیم از اونها حمایت کنیم. بسیاری از زندانیان سیاسی و عقیدتی داریم باید آزاد بشن. اعدام داره صورت میگیره، باید نه به اعدام صدا بلندتر بشه. تبعیض جنسیتی هست نباید باشه، تبعیض زبانی و قومیتی هست نباید باشه. بنابراین این نیروی اجتماعی که صحبتش رو کردیم پشتوانه این جنبش‌های اجتماعی قرار میگیره، ادامه مبارزه توسط این جنبش‌های اجتماعی تا به مراحل بعدی که خواست مردم ایران هست دسترسی راحت‌تری پیدا کنیم. بفرمایید روند کاندیدا شدن در این انتخاباتی که شما پیشنهاد میکنین چطوری هست؟ ببینید، مطابق عرف بین الملل تایید کاندیدا بایستی که از سوی مردم باشه، یا 500 نفر از رای دهندگان حوزه انتخابیه این کار رو انجام میدن و یا احزاب این کار رو انجام میدن. ایران امروز ما توسط 500 تن از رای دهندگان در تهران هر کدوم از ما مورد تایید قرار گرفت. دموکراتیک هست و در مقابل مکانیزم حکومتی هستش که شورای نگهبان تعیین میکنه. به دلیل مشکلات فنی که در هنگام ضبط این مصاحبه پیش اومد، ادامه مصاحبه رو به صورت تلفنی انجام دادیم. خب آقای تبرزدی، شما این داستان به هر حال مثلا بعضی از کاندیداها اصلاح طلب هستن یا میانه رو هستن یا به قول آقای روحانی معتدل هستن، شما چقدر به عملکرد این جور کاندیداها معتقدین؟ یعنی فکر می‌کنید که چقدر میتونه این عملکرد این جور کاندیداها مفید باشه در مجلس آینده؟ خدمت شما عرض کنم، خب ما یه تجربه تاریخی داریم. ما در مجلس ششم همه تقریبا اکثریت اصلاح طلب بودن و عملکرد اونها رو هم ما داریم. در واقع اگرچه مجلس هایی که توسط این طیف از جناح‌های حکومت به وجود میاد نسبت به مجلس هایی که مثلا کاملا اقتدارگرا هستن ممکنه بهتر باشه، اما تأثیر چندانی نداره. یعنی تجربه نشون میده که این مجلسی که در چارچوب شورای نگهبان و نظارت استصوابی به وجود میآید مجلس نیست، نمایندگان واقعی مردم نیستن، فقط و فقط مجلسی که توسط خود مردم با رأی مردم، کاندیداها با رأی مردم تایید صلاحیت و پس از اون کاندیداهای تایید صلاحیت شده توسط مردم
در یک انتخابات منصفانه، شفاف، عادلانه، آزاد و دموکراتیک در واقع انتخاب شوند، اون میشود مجلس مردمی. پس شما در یک کلمه انتخابتون بین بد و بدتر چی هست؟ هیچ کدوم. ما نه بد رو میپذیریم نه بدتر رو. ما اصلا به این تز تن نمیدیم، این تز رو غلط میدونیم. این تز مثل همون تقیه است. بله. به قول خودشون یک نوع تقیه اسلامی است. ما این رو اصلا توهین به مردم میدونیم. مردم حق دارن کاندیدای خودشون رو تایید کنن، معرفی کنن و آزادانه به اون رای بدن، نه اینکه نهاد نظامی و حکومتی بیاد براشون تصمیم بگیره. ما فقط به این صندوق بسنده نمی کنیم، برای اینکه میدونیم توده مردم دسترسی به این صندوق ندارن، خیلی از مردم آگاهی ندارن. بنابراین این صندوق رو به عنوان یک نمونه جز اون نقشه را برگزیدیم. شما چشم اندازتون از آینده چیه؟ مثلا 1 سال آینده یا 2 سال آینده رو چطور میبینید؟ خیلی کوتاه اگر ممکنه اینو توضیح بدین. به نظر من چالش درون حکومت تشدید خواهد شد، یعنی همین دعوای جدی که بین جناح اعتدالی اصلاحی به رهبری رفسنجانی، خاتمی و روحانی هست با جناح اقتدارگرا که به رهبری خامنه‌ای و جنتی و بقیه هست. بنابراین چالش اینها جدیتر خواهد شد به نظر من و همزمان مطالبات مردم بالاتر خواهد رفت و به همین دلیل انتظار و امید هستش که جنبش اجتماعی پیشروی بیشتری داشته باشه. و یک سوال دیگه ای هستش برای شاید خیلی از کسانی که شما رو دورادور میشناسن و خود من، شما چرا اصلا این کارا رو میکنین؟ شما چرا مثل بقیه نمیرین پول در بیارین زندگی بکنین؟ چرا دنبال این کارا میایین؟ خب من حقیقتش نمیتونم ظلم رو تحمل کنم، یعنی نمیدونم، حالا این یک جنبه فردی داره، اجتماعی داره، من نمیدونم چیه، اما سوال درستی هم هست، واقعا درسته. خب من مهندسم، میتونم برم کار مهندسی کنم و خیلی کارهای دیگه هم میتونم انجام بدم، حتی میتونم نویسندگی کنم بدون اینکه دردسری برام درست بشه، اما من نمیتونم ظلم رو تحمل کنم و به نظرم میرسه که باید در مقابل ظلم ایستاد و واقعیت دیگر اینه که انقدر من زندان رفتم و انقدر کتک خوردم که در واقع دیگه برام عادی شده. من نمیترسم، حقوق خودم رو هم میشناسم، از ظلم و ستم و زور هم متنفرم. بنابراین من این شدم که الان هستم دیگه. با تشکر از آقای تبرزادی بابت انجام این مصاحبه. و اما هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. اگر این برنامه را مفید یافتی در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. راه‌های اشتراک گذاری هم از طریق صفحات فیسبوک، کانال یوتیوب و صفحه تلگرام برنامه است. با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار این برنامه همراهی می‌کنند و با تشکر از همه شما همراهان که با برنامه هستید. تا دیداری دیگر، شب و روزتون خوش و خدا نگهدار. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.